زی قرآن سینه ها اندر صفا است، قرآن سینه ها اندر صفا است. به دلها نور آیات شفا است، به دلها نور آیات شفا است. زی قرآن سینه ها اندر صفا است، قرآن سینه ها اندر صفا است. به دلها نور آیات شفا است، به دلها نور آیات شفا است. نیابی همچو قرآن مونسی تو که چون قرآن کلام کبریا است، که چون قرآن کلام کبریا است، که چون قرآن کلام کبریا است. زی قرآن سینه ها اندر صفا است، به دلها نور آیات شفا است، نور آیات شفا است. به صبح جانبی تابی خلائق نسیم پاک قرآن دلگشا است، نسیم پاک قرآن دلگشا است. چو قرآن شمع ما پروانه او، ز نورش محفلی ما در بقا است، ز نورش محفلی ما در بقا است. به صبح جانبی تابی خلائق نسیمی پاک قرآن دلگشا است. چو قرآن شمع ما پروانه او، ز نورش محفلی ما در بقا است، نورش محفلی ما در بقا است. ز نورش محفلی ما در بقا است. به صبح جانبی تابی خلائق نسیم پاک قرآن دلگشا است، نسیم پاک قرآن دلگشا است. بزن عطری دعا بر تنز قرآن که قرآن پر ز عطر ربنا است. بیفکن نور او در خانه دل که نورش قلب آدم را ضیا است، که نورش قلب آدم را ضیا است، نورش قلب آدم را ضیا است. زی قرآن سینه ها اندر صفا است، به دلها نور آیات
الشفاء بدلها نور آیات الشفاء زی امراض و بلاهای زمانی بدل آیات قرآنی دواست بدل آیات قرآنی دواست بدل آیات قرآنی دواست بود شافعی روزی تار محشر رضایش را خدا اندر رضا است رضایش را خدا اندر رضا است رضایش را خدا اندر رضا است بگیر یک ذره‌ای از نور قرآن که قرآن نور و کرسی و سما است که قرآن نور کرسی سما است قرآن نور کرسی سما است مسلمانان شوید هم یاری قرآن که او ایام سختی را بقا است که او ایام سختی را بقا است او ایام سختی را بقا است زی قرآن وارثی بهتر نیابید اگرچه گفتمانش بی صدا است اگرچه گفتمانش بی صدا است اگرچه گفتمانش بی صدا است زی قرآن سینه ها اندر صفا است قرآن سینه ها اندر صفا است بدلها نور آیات الشفاء بدلها نور آیات الشفاء این نشری زیبا به وصف قرآن کریم در سینه انسان ها جایگزین شدن با آواز القاری ابو یحیی السعدی و من الله توفیق و به نستعین